در گل‌نوشته‌های تخت جمشید اسامی شهرها و جاده‌ها و مناطقی هست که تا به امروز ما بعضی از اونها رو نتونستیم پیدا کنیم، اما یکی از مهمترین مناطق از نظر استراتژیکی شاهراهی بین تخت جمشید و شوش از اون یاد شده. این شاهراه شامل 26 شهر و نقطه مواصلاتی مهم و طلایی بوده. یکی از این نقاط شهری بوده به اسم لیدوما. لیدوما کجاست؟ چه اهمیتی داره؟ چرا وقتی که در 20 سال پیش بالاخره بعد از سالها کشف شد خیلی سریع مجدداً زیر خاک دفن شد و از چشم همه پنهان شد؟ علت چه بوده؟ مگه ما اونجا چی پیدا کردیم؟ به ساعت صفر محوطه باستانی لیدوما، کلید اسرار هخامنشیان، خوش آمدید. وقتی در سال 1383 برای اولین بار خبر کشف 4مین کاخ هخامنشیان به نام لیدوما در منطقه نورآباد ممسنی رسانه‌ای شد، خیلی ها تصور می‌کردند یک محوطه تاریخی بی‌نظیر و با شکوه در استان فارس به مقصد گردشگران داخلی و خارجی اضافه شده. اما نه تنها این گونه نشد که حتی لیدوما بعد از 4 مرحله کاوش همچنان زیر خاک مدفونه. بسیاری از شهروندان نورآبادی بر این باور بودند که با کشف لیدوما بر رونق گردشگری شهرستانشون اضافه میشه. اما هر بار که باستانشناسان دانشگاه سیدنی استرالیا برای کار روی این محوطه باستانی به ایران می اومدن، بعد از اینکه کارشون تموم میشد و ویزاشون تاریخش میگذشت، موقع برگشت به استرالیا هرچه رو که روش کاوش کرده بودند به زیر خاک میفرستادن. حالا اما 10 سال از آخرین باری که کاخ لیدوما سر از خاک بیرون آورده و روش کاوش انجام شده میگذره و هنوز که هنوزه هیچ اتفاق خاصی برای تغییر یا ساماندهی اون صورت نگرفته. چرا؟ واقعا برای ما سواله. اما ببینیم اولین بار نام لیدوما کی مطرح شد. باورتون نمیشه یه چیزی حدود 100 سال پیش در بین سالهای 1312 و 1316 در بخش شمالی تخت جمشید 30,000 لوحه گلی پیدا شد. این الواح برای انجام تحقیقات به دانشگاه شیکاگو در امریکا فرستاده شد و بر اساس مطالعاتی که روی این لوحه ها از سوی پروفسور جورج کامرون و پروفسور هیکس انجام شد، مشخص شد که 13 شهر از شهرهای هخامنشیان در منطقه ممسنی در استان فارس واقع شده. باور نکردنیه، 13 شهر مهم. یکی از اون 13 تا شهر لیدوماه. بیش از 20 سال بعد یک هیئت باستانشناسی ژاپنی در سال 1338 لیدوما رو مورد کاوش‌های باستانشناسی قرار دادن و بنای ساختمان‌های هخامنشیان رو در اونجا کشف کردند. مقایسه شباهت‌های معماری این بناها با کاخ‌های دوران داریوش، خشایارشاه و اردشیر هخامنشی در شوش و تخت جمشید اثبات می‌کرد که آثار پیدا شده در لیدوما مربوط به دوران هخامنشیان. گمان زنی‌های دیگر هم اثبات می‌کرد که لیدوما یکی از شهرهای بین راهی دوران هخامنشیان بوده
که بر سر راه شاهی پاسارگاد و پارسه به شوش قرار داشته و شاهان و فرمان روایانی که در این فاصله رفت آمد می‌کردند در این شهر و در این کاخها استراحت می‌کردند. نمیدونم شما با راه شاهی آشنا هستید یا نه. یکی از دستاوردهای درخشان و مایه مباهات تمام ایرانیان طراحی و ساخت راه شاهیه. راه شاهی که به دستور شاه شاهان، دارای دارایان، خسرو دوران، پادشاه ایران، داریوش بزرگ ساخته شد. گاهی وقتا حس میکنم ما ایرانی‌ها فقط از بزرگان تاریخمون یک اسم بلدیم و هیچی ازشون نمیدونیم. بگذاریم. این شاهراه یا همون راه شاهی ما دو شاخه بوده و یکی از این شاخه ها از پاسارگاد و دیگری از حکمتانه، یعنی دو پایتخت تابستانی و زمستانی هخامنشیان، تا نزدیکی شوش به هم میپیوسته و سپس از شوش به سوی میان رودان و بعد از اون به غرب آناتولی ادامه پیدا میکرده. چرا گفتم این راه شاهی مایه مباهات همه ما ایرانی‌ها باید باشه؟ به خاطر اینکه این جاده اولین جاده بین المللی تمام جهان، مدرن ترین و امن‌ترین جاده جهان در دوران خودش بوده. راه شاهی 2699 کیلومتر درازا داشته و حدوداً باور کردنی نیست در هر 24 کیلومتر یک توقفگاه بوده و در حدود 111 ایستگاه تمام راه شاهی رو به هم وصل می‌کرد. پیرامون سال 522 پیش از میلاد داریوش بزرگ وقتی بر اریکه قدرت در ایران نشست و احتمالاً پس از سلسله جنگ‌ها و شورش‌ها بعد از اینکه به یک ثبات نسبی رسید، فرمان ساخت یک سلسله جاده‌های پهن و عریض رو داد که یکی از اونها راه سلطنتی یا راه شاهی نام گرفت. جالبه بدونید در همون دورانم به اون جاده میگفتن راه شاهی، اونم به افتخار شاه شاهان داریوش بزرگ. و در زمان خودش راه شاهی بهترین شاهراه دنیا محسوب میشد. انقدر خوب بود که سده‌های بعدی وقتی امپراتوری روم بخش‌هایی از قلمرو قدیمی هخامنشیان رو اشغال کرده بود، کماکان داشت از این جاده استفاده میکرد. میتونید تصور کنید انسان اون دوران در زمان هخامنشیان بدون هیچ گونه ماشینالات صنعتی، بدون هیچ ابزار مهندسی مدرن و تنها با قدرت فکر، نیروی بدنی و اراده و 100% فره ایزدی و خواست پادشاه 2700 کیلومتر راه رو ساختن. کیفیت این راه انقدر بالا بود که پیک‌های نامارسان میتونستن مسافتی معادل 2700 کیلومتر رو در دنیای اون روز فقط تو یک هفته طی کنند. جالبه بدونید که در سراسر راه شاهی هم سربازان زیادی در مناطق مشخص شده برای برقراری امنیت وجود داشتن. بسیار خوب، همونطور که قبلا وعده دادم الان وقتیه که قرار تصاویری ببینیم از تکنولوژی 2500 ساله هخامنشیان. تصاویری از راه شاهی. قبلش اگر از این دست موضوعات خوشتون میاد، اگر به تاریخ باستان و پیش از تاریخ علاقه‌مندید، میتونید صفحه ساعت صفر رو همین الان سابسکرایب کنید تا در جریان ویدیوهای جدید ما هم قرار بگیرید. اگه این ویدیو هم دوست دارید لایک بزنید، ممنونم. حالا به این تصاویر با دقت نگاه کنید. این بخش از راه شاهی اتصال دو شهر مهم اون دوران یعنی آریاگانا یا به اسم بعد از اسلامش ارجان یا ارجان رو که در واقع در منطقه انشان بوده
وصل میکرده به رام هرمز امروزی که در اون روزگار بخش مهمی از قلمرو ایلامیان بوده و احتمالاً شهری بوده در نزدیکی رام هرمز به نام مدکتو. یه بخش دیگه از این راه هم امروزه کشف شده که قبلش لازمه بگم ما یه ویدیو مفصل داریم درباره مدکتو و گنج ملکه 3000 ساله ایلامی. اگه دوست دارید این ویدیو رو ببینید میتونید که از لینک اینجا اون ویدیو رو تماشا کنید. در یادداشت‌هایی که در گل‌نوشته‌های هخامنشیان به دست اومد بین پایتخت اصلی امپراتوری هخامنشیان و تخت جمشید از 26 شهر و کاخ نام برده شده که لیدوما یکی از اون 26 کاخه. مساحت این محوطه باستانی که امروز ما کشفش کردیم حدود 1000 متر در 500 متر مربع است و در بیشتر نقاط اون آثار باستانی پیدا میشه. حتی شواهدی به دست اومده که در اون نشون میده پیش از ساخت اون کاخ در منطقه لیدوما ما یک امتداد تمدنی 5000 ساله داریم. اما بعد از اینکه کاوش‌ها در دهه 30 و 40 خورشیدی به اتمام رسید، حدود 50 سال طول کشید تا یک بار دیگه یک گروه باستانشناسی یاد لیدوما بیفتن و این بار هیئت مشترک باستانشناسی پژوهشکده باستانشناسی ایران و دانشگاه سیدنی اولین مرحله از پژوهش‌های مشترک رو در بین سالهای 1381 تا 83 در نورآباد ممسنی انجام دادن. بعد از چند فصل کاوش یک برنامه جدی‌تر در عملیات اکتشاف ادامه پیدا کرد که در این مرحله عمده پژوهش‌ها بر شناخت یکی از محوطه‌های هخامنشیان متمرکز شد. این محوطه با نام‌های محلی مثل قلعه کلی یا قلعه کلی یا سروان یا جینجان شناخته می‌شد. Yeah, we found the pavilion of a large building, probably several buildings from the Ionian period. Probably is it's on the road from Hatshepsut. محوطه قلعه کلی سروان در کوهپایه بخش غربی دشت رستم یا اسم دیگه‌اش فهلیان واقع شده. با کاوش این محوطه چشمانداز وسیع و دیدگاه نوینی در ارتباط با مطالعات هخامنشی جنوب و جنوب غربی ایران طرح شد. در لیدوما ما 4مین کاخ هخامنشیان رو بعد از شوش، پارسه و تخت جمشید کشف کردیم. البته یک کاخ کوچک هخامنشی هم در لیدوما پیدا شده که بهش کاخ سروان میگن و احتمال داره که این سروان تغییر شکل یافته اسم پارسی باستان سورن یا سورون باشه. بنا به نظر کارشناسان در این مجموعه باستانی چند مرحله سکونت داشتیم. در نخستین مرحله سکونت بناهایی با ستونهای بلند وجود داشته که ضخامت پایه ستونها بیش از 1 متره. سبک پایه ستونها برابر سبک هنری به کار رفته در تخت جمشیده. از نظر ابعاد این پای ستونها با پای ستونهای تالار 100 ستون پارسه یا همون تخت جمشید قابل مقایسه است. پای ستونهای مزین به گلهای 8 پر لوتوس و شیارهای بزرگ نخلی شکله. رنگ پایه ستونها هم عین همون رنگیه که در تخت جمشید ما دیدیم و رنگ خاکستری و مشکی داره. به همین دلیل با توجه به محدوده کاوش و یافته‌های به دست اومده به نظر میرسه در این محل بنای ستوندار وجود داشته، درست عین بناهای هخامنشیان در تخت جمشید. اما وجود ظرف‌های ارزشمند سنگی در این محوطه که با بهترین ظروف خزانه تخت جمشید و مورد استفاده عالی رتبگان هخامنشیان بوده
برابری میکنه. این یعنی هر کسی تو این کاخها زندگی میکرده یا سکونت داشته آدم مهمی بوده، انقدر مهم که کیفیت ظروف مورد استفاده زندگیش به اندازه ملکه، شاه یا خانواده پادشاه بوده. خیلی جالب شد. باید ببینیم چه کسی اونجا زندگی میکرده. خیلی خب، قبل اینکه بریم سراغ سوالی که پرسیدم و به جوابش برسیم، میخوام یه سفر در زمان بکنیم تو ذهنمون و به این فکر کنیم یک امپراتوری بسیار بزرگ که در 3/5 از دنیای شناخته شده اون روزگار حکمرانی میکرده نمیتونسته تنها متکی باشه به راه شاهی. برای تجارت، برای جابجایی نیروهای نظامی، سربازها، برای حتی رسوندن نامه ها یا بسته های پستی در اون روزگار و مراودات تجاری حتما نیاز داشته که ناوگان دریایی داشته باشه و امنیت دریایی و راه آبهاش رو هم بتونه حفظ کنه. ما درباره زادگاه ایزد بانو آناهیتا یعنی خلیج فارس یک ویدیو ساختیم که از قضا پربیننده ترین ویدیوی کانال ساعت صفر تا به امروزه. اگر دوست دارید با تاریخچه خلیج فارس و تمدنی که در زیر 50 متر آب در خلیج فارس کشف شده بیشتر بدونید، دعوت میکنم این ویدیو ما رو که لینکش رو اینجا قرار میدم حتما تماشا کنید. درباره کاربرد این شهر یا شهرکی که هخامنشیان به اون لیدوما میگفتن هم حدسایی زده میشه که الان میخوام برم سراغش. به نظر میاد میتونسته که یک پادگان و محل استقرار اسواران و سپاهیان امپراتوری بوده باشه، یا میتونسته محل جمع‌آوری غلات، خوراک یا تقسیم خوراک و در واقع بحث لوجستیکی امپراتوری هخامنشی باشه. شاید مکانی بوده که خراج و مالیات ساتراپ ها در اونجا حسابرسی می شده، جمع می شده و بعد از اون سیاحه جمع و تفریق ها به پادشاه ارائه می شده. بعضی ها میگن شاید گنجینه و گنج بزرگ هخامنشیان در لیدوما نگهداری می شد. نمیدونم، اینم از اون نظرات مختلف، متفاوت و جذابه. اما حالا که صحبت از گنج شد، جالبه بدونید ما یه ویدیو داریم درباره 5 گنج بزرگ ایران باستان صحبت میکنیم. اسم این ویدیو هست میراث پادشاه. دعوت میکنم این ویدیو رو هم تماشا کنید. حالا بیایید ببینیم نظر باستانشناسا و دانشمندا که نه با حدس و گمان بلکه با شواهد و با فکت های علمی سر و کار دارن چیه. در مقاله مشترکی از سوی جناب آقای علیرضا عسکری از پژوهشکده باستانشناسی و پروفسور دانیل توماس پاتس از دانشگاه سیدنی در رابطه با لیدوما نوشته شده که با توجه به شواهد باستانشناسی به دست اومده از این محوطه به نظر میرسه که لیدوما محل نگهداری و به احتمال بسیار زیاد مرکز توزیع مواد غذایی منطقه در دل اطراف و پیرامون این محوطه بوده و نمایندگان یا نایبان پادشاه و ناظران بر توزیع محصولات غذایی در این مکان از ظروف ارزشمند، ظریف و دقیق استفاده می‌کردند. و خرج و دخل بخشی از مواد مورد استفاده در یکی از همین راه‌ها تأمین، ثبت و ضبط می‌شده. اینطور که دانشمندان معتقدند پس منطقه لیدوما فقط 1 یا 2 تا کاخ نبوده، بلکه باید ما با یک بافت شهر مانند روبرو باشیم که حداقل انبارهای بزرگ و ساختمان‌های اداری مثل اون چیزی که در تخت جمشید می‌بینیم رو امروز به دست می‌آوردیم که خب بعداً بهش میرسیم که چرا
ما هنوز این ساختمان‌های اداری، انبارها، استبل‌ها و سربازخونه‌ها رو پیدا نکردیم. بر طبق چیزی که ما میدونیم شهر لیدوما تا دوران اسلامی زنده بوده و آثارش هم به دست اومده. اما سوالی که پیش میاد اینه که مگه میشه یه شهر مهم که حکم یک مرکزیتی داشته در منطقه به یک باره بعد از اسلام از بین بره؟ منظورم از شهر فقط ساختمون‌ها و بناها و تأسیساتش نیست، بلکه همه ما میدونیم وقتی یک شهر به وجود میاد یعنی ما یک توده جمعیتی از انسان‌های مختلف، از قومیت‌ها، زبان‌ها و مذاهب مختلف داریم. در تاریخ نمونه‌های زیادی رو شاهد بودیم که وقتی ساختمان‌های یک شهر تخریب می‌شدن، مردم اون شهر در واقع تو همون حوالی یک زندگی جدیدی رو در یک شهر جدید شروع می‌کردن. اما چرا ما حداقل تا امروز چیزی درباره لیدوما و مردمانش نمی‌دونیم؟ جناب پروفسور ریچارد هلک معتقده که لیدوما در واقع امروز همون شهر نورآباد ممسنی هستش و برازجان هم شهر بسیطمه هخامنشیه. جالبه که بدونید این دو شهر در لوحه‌های هخامنشی معمولاً اسمشون کنار هم می اومده، لیدوما و بسیطمه. نکته جالبیه که وقتی به نورآباد ممسنی با اون طبیعت زیبا فکر میکنیم یا سفر کنیم، بدونیم روزگاری در 2500 سال پیش که بسیاری از ملت‌ها فرسنگ‌ها بلکم کیلومترها با ابتدایی ترین شکل مدنیت فاصله داشتن، مردمان نورآباد ممسنی در واقع یکی از مراکز مهم بزرگترین امپراتوری بوده که تا زمانی که خورشید بر زمین میتابه بنا به گفته تاریخ نویسان یونان باستان هرگز امپراتوری در این ابعاد و با این کارایی شکل نمیگیره. این نکته رو فراموش نکنید. بر طبق چیزی که دانشمندان در کاوش‌ها به اون رسیدن متوجه شدن که با توجه به آوار سطحی بنا به نظر میرسه که یک اتفاق ناگهانی باعث شده که در دوران اولین استفاده از این شهر این مکان و کاخ‌ها به یک باره رها بشن. چه اتفاقی افتاده؟ آیا به حمله اسکندر مربوطه یا مشکلات داخلی؟ نکته جالب اینه که یک مرحله پس از دوره هخامنشیان از این مکان و شهر استفاده شده. ما در اینجا یک لایه سکونتی داریم که نشون میده بخشی از سنگ‌های این بنا دوباره مورد استفاده قرار گرفته و این اتفاق احتمالاً در قرن دوم پیش از میلاد بوده، یعنی در زمان پادشاهی اشکانیان و حکمرانی پارتها و بیرون راندن یونانیان اینجا دوباره مورد استفاده قرار گرفته. این نظر دانشمندان نیست، ولی حدس خودمه که شاید تخلیه این شهر و متروکه شدنش و یه فاصله 100 تا 200 ساله بین استفاده مجدد از اونها به حمله مقدونیان به ایران و اشغال ایران مرتبط بوده باشه. اما یه خبر بد هم در این باره داریم. برای اینه که در حدود 200 یا 300 سال پیش در زمان قاجار یک قلعه روی این بنای هخامنشی ساخته میشه و مدارک مورد مطالعه ما درباره دوران اشکانیان رو به کل از بین برده. این قلعه قاجاری به قلعه کلی یا کلی یا قلعه کهنه شهرت داره. اما بیایید برسیم به سوال اصلیمون. چرا این کاخ و بنا پس از بارها و دوره‌های مختلف کشف مجدداً به زیر خاک رفتن و چشم هیچ کسی در ایران به جز اون آدم‌هایی که داشتن اونجا کاوش می‌کردن به این کاخ نیفتاد؟
جناب آقای حسن حبیبی فهلیانی، محقق، باستانشناس و مدیر سابق میراث فرهنگی درباره این موضوع صحبت کرده. آقای فهلیانی گفته نتیجه حفاری‌های این منطقه غیر از اینکه از تاریخ و تمدن این منطقه خبر میده، منجر به کشف تعداد زیادی اشیاء غیر منقول مثل بقایایی از چند بنا شده. به همین دلیل برخی از اونها که احتمال میرفت در نتیجه حفاری‌های غیر مجاز به سرقت بره، به موزه بیشاپور به صورت امانت منتقل شد تا اگه برای کاخ لیدوما موزه‌ای ساخته شد، این اموال به این موزه برگرده و بقیه اموال غیر منقول مثل تخت سنگ‌های حجاری شده مکشوفه از این کاخ‌ها تو همون مکان دفن شدن، چون بسیار سنگین و عظیم و جثه بودن و امکان سرقت و حفاریا اونجا وجود نداشت. آقای حسن خان حبیبی، ما تو مملکتی زندگی میکنیم که دکل نفت توش گم میشه. امیدوارم روزی بر سر لیدوما بر قبر خالی از جنازش گریه نکنیم. ولی نکته‌ای که شما ازش صحبت کردید دردیه که بر جان این مادر کهنسال و داغیه که بر پیشانی هویت تاریخ ما گذاشته شده، چرا که از دست قاچاقچیان آثار باستانی و دزدان سرمایه‌های فرهنگی ما سنگ، بنا، تپه و کوهی نیست که سوراخ نشده باشه. استودان‌های عصر زرتشت که محل قرار گرفتن پیکرهای متوفی بوده و در دل سنگ خارای یکپارچه تراشیده شده است رو با دینامیت منفجر کردن به طمع اینکه توی اون سنگ خارای یک تیکه توی یک صخره کوه چیزی پیدا کنن. آخه من نمیفهمم چه عقلی این کار رو انجام میده. مگه کسی میتونه تو دل کوه تو سنگ یک پارچه چیزی رو قایم کنه؟ معلوم نیست که کی بساط این گنجیابی خیلی رسمی و علنی قرار از این سرزمین جمع بشه. کاش و ای کاش این سرزمین حداقل یک نیروی ویژه حفاظت از آثار باستانی و هویتی داشت. ای کاش و هزار اما.